سال نو میلادی برای شما مبارک باشد. تشکر. و سالی که گذشت میدونیم بسیار یک سال نه فقط برای شما با کل جامعه یک تأثیری خودش داشت. بیاید صحبت این خیلی شروع کنیم که پاندمی و دمیربگ اولیموف چی با هم مثلا تاثیر دارد؟ تاثیری کردگی شکن خیلی کاری ما صنعتکارا در تاجیکستان اکثرا توی معرکه ها هست، کنسرت ها هست. این بود که کمی باشدم توی از هر سال کمتر شد، با آدم های کم شد، 40 کس کتی. کنسرت های کلان من کرده شد برای احتیاط کردن شهروندان. در نقشه بود که در شهر مسکو کنسرت مونیم و در امریکا باز همون دوستای خودمون تاجیک زبانا بسیار میخواستن که با کنسرت برگزار کرده باشیم و سرحدها بسته شد و این در سال آینده گذاشته شد. اگر نصیب باشد سرحدها گشوده شود انشاءالله با این نقشه ها را انجام میدیم. چخیلی میدونیم امسال بعضی از هنرمندان، شاید بسیاری از هنرمندان با پیدا شدن همین بیماری کرونا ویروس در این موضوع هم بعضی سرودها آفریدن و خیلی میدونیم شما هم یک نیایش که وابسته به همین بیماری کرونا ویروس باشه، یک با نام نیایش یک سرود هم آفریدید. میخواستم درباره تاریخ همین سرود بگم. درست فرزان جان، این ما با استاد آذرخش پیش نقشه گرفته بودیم که همین موضوع به یگان سرود خوانیم و همین شعر رو به من تحفه کردن. من آهنگش رو ساختم و بعد چند مدت استاد آذرخش به این بیماری گرفتار شدن. تمام تاجیکستان با خبر است و خدا مهربان تمام مردم دعا کرد در حق استاد که خدا با شکر باز صحت سلامت منه در بین ما هستند و شعرهایشان رو با ما خوانده ایستادیم و من همین سرود رو هم به استاد آذرخش بخشیدم و به تمام بیمارا بخشیدم که وقتی که استاد بیمار بودم، من وقتی که در استودیو همین سرود رو میخوندم از چشمانم اشک میریخت. بسیار تاثیر کرده بود به من. شاید استادم بعد درست شدنشون یا همون حالت بیماریشون همین سرود شما گوش کردن و شاید یگان استاد گفتن که من در کاما بودم، گفتن همین در وقتی کاما بودگی من همین سرودتون از نظرم گذشت گفتن، نه که ولی نشونده بودن. بعد سال شدنشون من این سرود رو گوش کردم که استاد من این سرود رو خوندم، گفتن که من از نظرم همین سرود گذشت گفتن. دلها را محبت بخشا، دنیا را سعادت بخشا، درمان و سلامت بخشا، خدایم نوا بخشایم. زمان به غم بنشسته، جهان حزین و خسته، از آفت به هم در بسته، خدایم مشکل کشایم. همه امید از تو دارد، مه و خورشید از تو دارد، رهی اسپید از تو دارد، از تو دارد. تو خداوندی حیاتی، تو نوا بخشی نجاتی، تو امیده از نجاتی، از نجاتی. خیلی بدونیم شما بیشتر سرودهای معنی دار رو به قول شما هنرمند معنی سرا هستید. میخواستم در پایان همین صحبت ما یگان سرودهای نوتان که شاید برای بینندگان یک خوشی میبخشد یک کمی زمزمه میکنیم. وقتی که ما همین سال در استراحتگاه بهارستان با یک دوستم استراحت میکردیم و کتابی استاد لایق کلیاتشان در دست من بود و همین ورق زده همین شعرشان رو خواستم که آهنگ کنم. حالی این برای مخلصان پیشکش نکردیم، لیکن آماده است. انشاءالله روزهای نزدیک پیشکش ما میگردد. اگر اجازت باشد 4 مصرع خوانده میتونم. هر زمان در زندگانی بشنوم پندی دیگر، کی درختی عمر دارد ریشه پیوندی دیگر. گر خیرتمند پرارمان
رفت از روی زمین باز در روی زمین رویت خیرتمندی دیگر گر خیرتمند پرارمان رفت از روی زمین باز در روی زمین رویت خیرتمندی دیگر. احسنت. زنده باشید. تمام. تشکر.